شهر شهر فرنگ خوب تماشا کن، سیاحت داره از همه رنگ. شهر شهر فرنگ تو دنیا هزار شهر قشنگه. شهرها رو ببین با گنبد و منار، شهرها رو ببین با برج زنگدار، شهرها رو ببین با مردم محترم، شهرها رو ببین با مردم چشم سیاه که همه یه جور میخندن و همه آسون دل میبندن و توی همه شهرها هنوز گل در میاد. آسمون آبی همه جا، اما آسمون اون وقتها آبی تر بود. رو بوما همیشه کفتر بود. حیاتا باغ بودن، آدما سردماغ بودن، بچه ها چاق بودن، جوونا قلچماق بودن، دخترها با حیا بودن، مردما با صفا بودن. حوض پر آبی بود، مرد میرابی بود، شبا مهتابی بود، روزا آفتابی بود، حالی بود حالی بود، نونی بود آبی بود. چی بگم؟ نون گندم مال مردم اگه بود نمیرفت از گلو پایین به خدا. اگرم مشکلی بود آجیل مشکل گشا حلش میکرد. بچه ها بازی میکردن تو کوچه، جمجمک برگ خزون، همومک مورچه داره بازی مرد خدا. کجاست مرد خدا؟ سلامی بود علیکی بود، حال جواب سلامی بود. اگه سرخاب سفیدا پر لپ دختران نبود، لپ دختران مثل گل انار گلی ملی بود. سفره ها گر همه هفت رنگ نبود، همه آشپز خونه ها دود میکرد. خروسا خروس بودن، حال آواز داشتن. روغن ها روغن بود، گوشتی بود دنبه‌ای بود. ای شب جمعه‌ای بود، برکت داشت پولا، پول به جون بسته نبود، آدم از دست خودش خسته نبود. نونی بود، پنیری بود، پسته‌ای بود، قصه‌ای بود، قصه‌ای بود، قصه کک به تنور، قصه حسن کچل. قصه هرچی شنیدی پاک فراموش بکن، بیا با به قصه حسن کچل گوش بکن. توی یک باغ بزرگ که همه دور تا دورش گلکاری بود، یک امارت بودش. تو همه امارت ها این یه امارت شاکار معماری بود. دور تا دور امارت 4 تا استخر بزرگ که توشون لب به لب از ماهی بود. همه روز تنگ غروب که آب فواره ها وا می شدن، ماهی های قرمز یک وجبی به بلندی آب فواره ها می پریدن. این خونه که توی شهر نگین انگشتر بود، مال شیپور زن مرد بلند اختر بود. آقا شیپور چیه تو میدون مشت همیشه مارش میزد، شیپور ایست خبردار میزد. ولی شبها تو خونه حالی داشت، حالی میکرد، واسه اهل خونه آهنگ حالدار میزد. عدس پلو رشته پلو رنگ خاله رو میزد، چون که زنش بیبی خانوم 9 ماه حامله بود. آقا شیپور چی آرزو میکرد که زنش پسر بزاد، یه پسر کاکل زری، اما از وقت بدش بچه بی کاکل شد. کچل و کوچل و هم کاچل شد. سر نگو آینه بگو، سر مثال کف دست، واسه درمون یه دونه مون نداشت. جالیزا سبز شدن، بوته شدن، سیفید دادن، اما یک مو رو سر حسن کچل سبز نشد. بابا دقمرگ شد و مرد.
خونه نون درار نداشت، خونه مرد کار نداشت، بیبیم فکر شوهر تو سر نداشت. گنج قارونم میگن تموم میشه، از تو این باغ بزرگ یه خونه موند به قد غربی. قالیا حسیر شدن، بیبی آشپزی میکرد، بیبی خیاطی میکرد، جارو میکرد، پارو میکرد، واسه خرج خونه بند اندازی میکرد. حسنک بازی میکرد، تاب میخورد، چون که هم بازی نداشت یه روزی رفت تو کوچه، رفت و برگشت تو خونه، دیگه پا از خونه بیرون نذاشت. مثل این که بچه ها حسنی رو هو کرده بودن یا بهش گفته بودن کله کدو. حسنی تو خونه موندگار شدش، بیبی دید تو خونه موندن واسه مرد کار نمیشه، فکر کرد چاره ای کرد. یه شبی که حسنک خواب بودش، خواب 7 پادشاه، بیبی جون این کارو کرد.